به نام خالق هستی. 4 میثاق، کتاب خرد سرخپوستان تولتک. درباره تولتک ها، هزاران سال پیش در تمام خطه جنوبی مکزیکو تولتک ها را زنان و مردان خردمند می دانستند. مردمانشان از تولتک ها به عنوان قوم یا نژاد سخن می گفتند، اما در واقع تولتک ها دانشمندان و هنرمندانی بودند که جامعه‌ای تشکیل دادند تا به کشف و حفظ معرفت معنوی و آیین‌های باستانی بپردازند. آنان به صورت گروه‌هایی مرکب از استاد ناوال و شاگرد در تئوتی هاواکان، شهر قدیمی اهرام در خارج از مکزیکو سیتی، گرد هم آمدند. آن منطقه را جایی می‌دانند که در آن آدمیان به خدا تبدیل می‌شوند. هزاران سال بعد ناوال‌ها مجبور شدند خرد باستانی نیاکان خیش را پنهان کنند و در خفا به آن بپردازند. فتح قاره آمریکا توسط اروپایی‌ها و سوء استفاده‌های روزافزون تنی چند از نوآموزان از قدرت‌های شخصی موجود شد که ناوال‌ها به محافظت از این دانش باستانی بپردازند و نگذارند افرادی که شایستگی ندارند تا به طور خردمندانه‌ای از آن استفاده کنند و یا کسانی که ممکن بود عمدن در جهت منافع شخصی از آن سوء استفاده کنند به این معرفت دست یابند. خوشبختانه معرفت باطنی تولتک ها از طریق سلسله های متفاوتی از ناوال ها نسل به نسل انتقال یافت و هر چند صد سال در پرده اسرار باقی ماند. پیشگویی های باستان حاکی از این بود که زمانی فرا خواهد رسید که لزوم بازگرداندن این حکمت به مردم احساس شود. و اکنون دون میگوئل به عنوان یک ناوال از سلسله عقابان سلحشور هدایت شده تا آموزش‌های پرقدرت تولتک ها را به ما برساند. معرفت تولتک از همان وحدت بنیادی حقیقت که همه سنت‌های باطنی مقدس در سراسر جهان از آن برآمده اند نشأت گرفته است. این عرفان اگرچه مذهبی نیست، به همه استادان معنوی که جهان را سیراب کرده اند ارج می نهد و در حالی که بر معنویت احاطه دارد، در واقع به عنوان طریقتی برای زندگی توصیف شده است که ویژگی آن قابلیت حصول فوری شادی و عشق است. مقدمه: آینه دودی. 3000 سال پیش انسانی درست مثل من و شما نزدیک شهری محصور در کوهستان‌ها زندگی می‌کرد. آن شخص آموزش می‌دید تا حکیم شود، تا دانش نیاکان خیش را فراگیرد، اما با همه چیزهایی که به او آموخته می‌شد موافق نبود. در قلبش احساس می‌کرد که باید چیزی بیش از اینها وجود داشته باشد. یک روز هنگامی که در غاری خفته بود، در رویا دید که بدن خودش را که خفته است تماشا می کند. از غار بیرون آمد. هلال ماه همزمان با میلیون ها ستاره در آسمان می درخشید. آن وقت در درون او اتفاقی افتاد که زندگیش را برای همیشه دگرگون کرد. او به دستانش نگاه کرد، بدنش را حس کرد و صدای خودش را شنید که می گفت: من از نور ساخته شدم، من از ستارگان ساخته شدم. او دوباره به ستارگان نگریست و متوجه شد که ستاره ها نیستند که نور می آفرینند، بلکه نور است که ستاره ها را می آفریند. گفت همه چیز از نور ساخته شده و فضای ما بین آنها خالی نیست. آن وقت دانست که هر آنچه وجود دارد یک موجود زنده است و نور پیام‌آور حیات است، چون زنده است و همه اطلاعات را در بر دارد. او سپس فهمید که هر چند از ستاره ها ساخته شده، آن ستاره ها نیست.
اندیشید من ما بین ستاره ها هستم. آن وقت او ستاره ها را تونال نامید و نور بین ستاره ها را ناوال و دانست که آنچه خالق هماهنگی و فضای بین این دوست حیات یا نیت است. بدون حیات تونال و ناوال ممکن نیست وجود داشته باشند. حیات نیروی مطلق است، رفیع است و خالقی است که همه چیز را می آفریند. این آن چیزی بود که او کشف کرد. همه چیز در هستی تجلی یک موجود زنده است که ما او را خدا می نامیم و او به این نتیجه رسید که ادراک انسانی همانا نور است که نور را مشاهده می کند. او همچنین دانست که ماده آینه است. همه چیز آینه است و نور را باز می تاباند و تصویرهایی از نور می آفریند و جهان توهم رویا مانندی دودی است که به ما اجازه نمی دهد آنچه را در حقیقت هستیم مشاهده کنیم. خود حقیقتی ما عشق خالص و نور خالص است. این ادراک زندگی او را عوض کرد. هنگامی که دانست حقیقتاً چیست، به بقیه انسانهای اطرافش نگریست، به طبیعت نگریست و از آنچه میدید به حیرت افتاد و خود را در همه چیز دید، در همه موجودات بشری، در همه حیوانات، در همه درختان، در آب، در باران، ابرها و در زمین و دید که هستی آمیزه‌ای از تونال و ناوال است که میلیاردها تجلی حیات را می آفریند. او طی لحظاتی چند همه چیز را فهمید. خیلی هیجان زده و قلبش از آرامش سرشار شد. به سختی می توانست صبر کند تا آنچه را کشف کرده با دیگران در میان بگذارد. اما برای توضیح دادن کلماتی وجود نداشت. او کوشش کرد تا به دیگران بگوید، اما آنها نمی توانستند بفهمند. آنها می توانستند بفهمند که او تغییر کرده است، که چیز بسیار زیبایی در نگاهش می درخشد و در صدایش موج می زند. آنان متوجه شدند که او دیگر درباره هیچ چیز و هیچ کس قضاوت نمی کند. او دیگر هرگز شبیه هیچ کس نبود. او می توانست همه را خیلی خوب درک کند، اما هیچ کس نمی توانست او را درک کند. آنان به این باور رسیدند که او تجسمی از خداوند است و او هنگامی که این را شنید لبخندی زد و گفت حقیقت دارد. من خدا هستم، اما شما هم خدا هستید. ما مثل هم هستیم، من و شما. ما تجلی نور هستیم. ما خدا هستیم، اما باز هم مردم او را درک نمی کردند. او کشف کرد که آینه‌ای برای باقی مردمان است، آینه‌ای که در آن می توانست خود را ببیند. به خود گفت همه آینه هستند. او خود را در همه می دید، اما دیگران او را مانند خود نمی دیدند. آنگاه دریافت کرد که همه در رویا هستند، اما بدون آگاهی، بدون اینکه بدانند واقعاً چه کسی هستند. آنان نمی توانستند او را مانند خود ببینند، زیرا دیواری از دود یا مه غلیظ بین آینه ها وجود داشت و این دیوار از تفسیر تصاویر نور، یعنی از تفسیر رویای آدمیان، به وجود آمده بود. آن وقت فهمید که آنچه را آموخته است به زودی فراموش خواهد کرد. او می‌خواست تمام مشاهداتی را که داشته به خاطر آورد. پس تصمیم گرفت خویشتن را آینه دودی بنامد تا بتواند همیشه به خاطر آورد که مانند یک آینه است و دود بین آینه ها آن چیزی است که نمی‌گذارد بدانیم چه کسی هستیم. او گفت من آینه دودی هستم.
چون در همه شما به خویشتن نگریستم. اما اگر ما نمیتوانیم خود را در دیگران بازشناسیم، به دلیل وجود دود بین آینه هاست. این دود رویاست و آینه شما هستید، کسی که رویا می‌بیند. زندگی آسان است، با چشمان بسته و عدم ادراک هر آنچه می‌بینید. جان لنون. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.